خیلی خوش اومدید به یه آموزش دیگه از سری آموزش‌های یه لحظه اسکیپ فرام تارکوف همراه با حمید اسمش. خب از اونجا که میدونید بالاخره بعد از فاکینگ 10 سال گیم تارکوف ریلیز شد و به جز مپ اولی که شما رو فورس میکنه برین گراند زیرو که مپ توتوریاله، اولین کوستی که بهتون میده کوست اینترچنج که باید از اینترچنج سروایو کنید. من قبلا یه دونه ویدیو آموزش اینترچنج رو رکورد کردم، درست یکم آوت آف دیته ولی هنوز به درد میخوره. لینکشو میذارم اگه دوست داشتید اون ویدیو رو ببینید. این آموزشی که امروز داریم در واقع مربوط میشه به بخش الحاقی اینترچنج، اکسپنشن اینترچنج. یه سری لوتریای خیلی خوب داره، گفتم که بریم و با هم دیگه اونجا رو ببینیم ببینیم چی میشه. روبروی اولترا اگر یادتون باشه اینجا پشت این کانتینرها ما یه اکسترکشن داشتیم. اکسترکشن کوپ بود که واسه اسکو و پی ام سی اگر با هم دیگه میرفتن اونجا اکسترکت میشد. یک پارت از اکسپنشن اینترچنج قرار گرفته که اگر که این فنس آبیه رو از اینجا رد کنید میرسیم به این اریای جدیده. یه ریل قطاره که باید ریل قطار رد کنین. حالا از همینجا من آموزش جای لوتاش رو دیگه بهتون میگم، دونه دونه با هم دیگه پیش بریم. روی این سنگه همیشه یه هلمت معمولاً بین کلاس 2 یا 3 اسپان میشه. این پایینه ارزش لوت کردن حتما داره. یه باکس سبز بزرگ اینجاست که من خودم خیلی گیر از توش در آوردم، گیرهای خوبی هم در آوردم. حالا بذاریم ببینیم چی میده بهمون اینجا. این سری شانس با همون یار نه. خب بریم بالا. از اینجا میشه رفت بالا. آره از اینجا که بریم بالا دوباره یه سری مانکن اطراف هست که روی این مانکن ها بازم هلمت و گیر اسپان میشه. یه باکس اینجاست، روی این کنار این ولیوبل آیتم اسپان میشه. اینجا آب و غذا و این چیزا اسپان میشه. اینجاها الکتریکال استاف اسپان میشه، لامپ، پی اس یو و هندریل و این چیزا. اینجا دوباره همونطور که میبینید یه باکس اینجاست. دوباره رو زمین اینجا کلن الکتریکال اسپان میشه. کنار باکس های اینجوری معمولا فیولا اسپان میشن. اینجا یه سری اتچمنت اسپان میشه. میاین و از اینجا میریم بالا. میشه بری بالا؟ مرسی. اینجا همیشه آرمور اسپان میشه. یه سری تیر اسپان میشه که بعضیاش خوبه بعضیاش واقعا خوبه. دوباره روی این اتچمنت توی اون باکس تیر و اتچمنت و همین شکلیه. داخل هم اینجا داریم. این هستی. اگر که بنزین نیاز دارید اینجا خوراکش. من معمولا هر بار که میام اینجا بنزین اسپان میشه. دوباره این وسط بنزین اسپان میشه. اینجاها بنزین اسپان میشه و هر بار که میام حداقل یه دوتا بنزین گیرم میاد. خب برسیم به سراغ تنت. یکی از مین تسکامون از اینجا باز میشه که در واقع باید بیاین و کنار این دره روی این چادر مدیک اینجا تسکه رو بردارید. این داخل معمولا مدیک اسپان میشه. من از اینجا لدکس زیاد گرفتم، همین الان اپتومولوسکوپ داد. اینجا یه شک دیگه اینجاست که اینجا تیر اسپان میشه. روی این باکسه پر از تیر و اتچمنت همونطور که مشاهده میکنید. ولیوبل در واقع آیتم های هایدات، تیر بی پی 120 تیر بی پی خیلی ارزش داره. تیر اس 190 الکترونیکال استاف و دوباره همینطور باکس. میرسیم به چادر بعدی. این تنتم اینجا دوباره الکترونیکال استاف زیر این قفسه.
مردم تا اسمش یادم. زیر این قفسه دوباره الکترونیکال استاف و آیتم های هایدات میتونید پیدا بکنید و این از این قسمت. اون طرفش خیلی نمیتونم بگم لوت خوبی داره، اون طرفش رو میتونین بیخیال شید و در واقع سریع بیاد اینجا رو لوت کنین و برید، چون که ارزش پی وی پیه، چون آدم میاد همیشه اینجا شلوغه و آدم میاد، اسکپ پلیرها سریع میریزن و هرچی سریعتر اینجا رو لوت کنین و از اینجا بزنین بیرون عالیه. خب قسمت بعدی که در واقع توی اینترچن ریدیزاین شده، اگر که پشت سرمون دقت کنید اینجا امریکانه و اینجا هم رمپیه که میره وارد ساختمون و قسمت اولی میشه. سمت چپ که بیایم یه پارت جدیدی اینجا دیزاین شده که قبلا نبود، اینجا فقط یه دونه 2 تا هیدن استش بود، الان یه پارت جدید بهش اضافه شده. همین جاها تیر اسپان میکنه. داخل تنتش اینتلیجنس فولدر من اینجا خودم پیدا کردم، هیلینگ داره، دافل بگ داره، اینجا دوباره هیلینگ اسپان میکنه. فکر میکنم اینجا احتمال اسپان اینتلیجنس فولدر داره. هیلینگ یه دونه باکس بزرگ اینجا داره، آب و غذا، دافل بگ، اتچمنت، تیر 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 تا صبح تیر و این داخلم همونطور که میدونین ظرف مدیکی که درش بازه، همیشه شانس اسپان لدکس داره. دیگه چیز خاصی اینجا نداره. بریم سراغ قسمت بعدی. خب قسمت بعدی اگر یادتون باشه قبلا اینجا یه دونه اکسترکت بود که اکسترکت بدون بکپک بود، شما می اومدین اینجا اکسترکت میکردین. سمت این طرف امریکانه و اون طرف هم پاور استیشنه. اگر که اینجا رو بریم داخل و بریم سمت راست میرسیم در واقع به جای جدیدی که هم کیلا هم برادر محترمشون تاگیلا اینجا اسپان میشه. یه دونه ورودیش از اینجاست، داخل ونه میرین داخل از این طریق، یه دونش هم کنار دست همین ون است اگر که بذاره برم بیرون دیگه. ماشاءالله. خب کنار همین ونه از روی این کلایم میکنین و از اینجا میپرین داخل. خیلی مراقب باشین که چون که جای اسپان هم کیلا هم تاگیلا اینجا هست، احتمال داره اسپان شده باشن و میزنن میکشنتون. خیلی مراقب باشید. اولین جای لوت اینجاست. داخل این باکس شکسته اسپان چی داره؟ کارت گرافیک، جی پی یو داره. کلا رو زمینش اینجا که خون هست جای اسپان مدیکه، همونطور که میبینید الان من اینجا مورفین پیدا کردم، ولی هیلینگ میتونین اینجا پیدا بکنین. کل رو زمینش الکترونیک استاف دراپ میشه و آیتم های هایدات رو میتونین فارم کنین اینجا. و اینجا خونه تاگیلا که اینجا دوباره میلیتری کیبل داره، تتریس داره، کارت گرافیک، تتریس، همه الکترونیک های ارزشمند اینجاست روی این میز. و اینجا اینجکتورها اسپان میشن، اینجا ولیوبل آیتم اسپان میشه مثل همین اکشن فیگورای خود اینا. و اینم از این قسمت. کلا ارزش داره که اینجا رو لوت کنین. روی زمینش همه جا رو سعی کنین با دقت ببینید و لوت کنید، چون که آیتم های خوبی اسپان میکنه. خب بابا برو دیگه علی پروین. خب همینجا رو که بیاین بیرون دقیقاً کلتون رو میندازین پایین و همینجوری میرین به سمت جنگل. اون طرف کجا؟ پاور استیشن. اون طرف امریکان. همینو میگیرین میرین میرسین به کمپ باتیا. حالا باتیا چیه؟ یه دونه مین کوسته که شما احتیاج دارین
اینجا یه ذره چپ و راستش حالا دیگه خودتون پیدا میکنیم، به بزرگ خودتون ببخشید. این نیستا وحتر میاین و میرسیم به این کمپی که اینجاست. اگر که همون اکسترکت بدون بکپک و مستقیم بیاین میرسیم بهش. اینجا good loot, very very good loot. از همین چادر اول شروع میکنیم. اینجا که آب و غذا و بند و بساط و این صحبت ها، میرسیم به اینجا. دیفیب، لدکس، دیفیب، هر چی بخوای اینجا پیدا میکنی. هر چی بخوای مدستاف اینجا هست. آرمور معمولا اینجا اسپان میشه دیگه. خود اینجا یه آب و غذا هم که همونطور که دیدین این پایینه هست. یه دونه دافل بگ اینجا داریم. valuable item. یه دونه باکس اینجاست. یه دونه باکس اینجاست. اینجا دیگه کنار این فیو کاندیشن اسپان میکنم. اینجا یه باکس دیگه. چیز دیگه اینجا داشت. این بود آموزش ما از بخش‌های الحاقی اینترچنج. امیدوارم که تونسته باشم یه چیزی بهتون آموزش بدم. این آموزش در واقع میشه یکی از اولین آموزش‌های پچ 1 تارکوف که بالاخره بعد از 10 سال ریلیز شده. من پلی لیستشو درست میکنم، لینکشو واسهتون میذارم. اگر دوست داشتید بقیه آموزش‌ها رو ببینید، کانال منو داشته باشید، سابسکرایب کنید، زنگوله‌شو بزنید، ویدیویی که آپلود میکنم بهتون ساجست شه و بتونین ویدیو رو ببینید. مرسی که بودید. متشکرم. تا آموزش بعدی. بای بای.